سرخط مهمترین خبرها: اظهارات گروه ضد شکنجه درباره لطوکوب 4 شهروند بازداشت شده تاجیکستان. اعلان وزارت مهنت و مهاجرت: اگر در روسیه به کمک احتیاج دارید به ما مراجعه کنید. و حکومت تاجیکستان به یک شرکت چینی زمین داده است. درود بینندگان عزیز، با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان در خدمت شما هستیم. امروز 28 مارس است و ساعت در دوشنبه 10. یک سازمان حامی حقوق بشر در روسیه از شکنجه 4 شهروند تاجیکستان در این کشور نگرانی کرده است. نمایندگان سازمان گروه ضد شکنجه در اظهارات نوشتند شکنجه آشکار و نمایشی یک راه ترسانیدن و فلج کردن مردم است. آنها از حکومت روسیه طلب دارند که عاملان شکنجه گمانبران را جزا بدهند. این در حالی است که به گزارش رسانه‌های روسیه بعضی از مأموران برای کارنمایی در بازداشت گمانبران توصیف‌نامه گرفتند. در اظهارات گروه ضد شکنجه همچنین آمده است قربانیان شکنجه اکثر وقت دروغ میگویند تا حداقل موقتی از خشونت خلاص شوند. اقرارهای مجبوری میتواند تفتیشات را به سمت نادرست برد، گفته شده است در اظهارات سازمان. روز 23 مارس امسال مقامات روسیه 4 شهروند تاجیکستان دلیرجان میرزایف، فریدون شمس‌الدین، سید اکرم رجبالی زاده و محمد صابر فیضوف را با اتهام حمله به تالار کنسرتی کراکر سیتی هال دستگیر کردند. ولی در نوارهایی که به شبکه‌های اجتماعی راه یافت دیده می شود که مأموران قدرتی روسیه این 4 شهروند تاجیکستان را سخت شکنجه کردند. از جمله یک گوش سید اکرم رجبالی زاده 30 ساله را بریده به دهانش گذاشتند و مجبور کردند که فرو برد. محمد صابر فیضوف 19 ساله را تا آن حد عذاب دادند که در وقتی او را به دادگاه آوردند بیهوش بود و چشمانش آسیب گرفتند. اینچنین وقتی دلیرجان میرزایف را به دادگاه آوردند در گردنش پاکت سلفانی بود که به احتمال با این خلطه سلفانی او را نفسگیر کردند. بر اساس عکسی که تلگرام کانال های نزدیک به وگنر پخش کردند، فریدون شمس‌الدین را در وقت بازداشت با قوه برق شکنجه دادند. این وضع نگرانی سازمان‌های حامی حقوق را به میان آورد و کاربران شبکه‌های اجتماعی نیز در تاجیکستان آن را محکوم کردند. اما مقامات تاجیکستان به طرز برخورد به شهروندان بازداشت شده خود در روسیه هیچ واکنشی نشان ندادند. مقامات روسیه 4 شهروند تاجیکستان را به آن متهم می‌کنند که شب 22 مارس به تالار کنسرتی کراکرس در نزدیکی مسکو حمله کرده 10 نفر را کشته و زخمی کردند. اما شکنجه بازداشت شده ها و گرفتن اقرار در زیر لطوکوب دلیل مقامات روسیه را زیر شبهه گذاشت. طبق آخرین خبرها تعداد قربانیان حمله به تالار موسیقی کراکر سیتی هال در نزدیکی مسکو روز 27 مارس به 140 نفر رسید. میخائیل مورشکو وزیر تندرستی روسیه گفت 76 زخمی هنوز در بیمارستان هستند. وضع 4 نفر آنها نهایت وزنین ارزیابی می شود. حمله به کراکر شب 22 مارس روی داد و گروه تندروی دولت اسلامی یا داعش مسئولیت آن را پذیرفت، ولی پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین آن را به اوکراین پیوند داد. کیف این را رد کرد. کمیته تفتیشاتی روسیه درباره بازداشت 11 کس گزارش داده است. 7 نفر آنها زاده تاجیکستان بوده، 1 نفر از قرقیزستان است. بعد از حمله به کراکر سیتی هال، مهاجران تاجیک از زیاد شدن بدرفتاری و آزار و اذیت در روسیه خبر دادند. وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی با پخش اطلاعیه از مهاجران خواست در حالت به مشکلی دچار شدن یا نیاز داشتن به کمک حقوقی به 6 نمایندگی این نهاد در منطقه های روسیه مراجعت کنند. بینندگان عزیز، رقم هایی که این لحظه در اکران میبینید از نمایندگی های وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان در منطقه های روسیه است. خبرنگار تاجیک انوشیروان آریپوف میگوید روز 26 مارس او و چند شهروند دیگری تاجیکستان نتوانستند به خاک گرجستان وارد شوند. آریپوف در صحبت با رادیوی آزادی گفت او با همسر و 2 فرزند خردسالش میخواستند با مقصد جهانگردی از روسیه به گرجستان گذرند، ولی در گذرگاه بین المللی سرحدی دری علی او را درماندند. او مجبور شده است دوباره به شهر ولادیکاوکاز روسیه برگردد. انوشیروان آریپوف روز 27 مارس در صحبت با رادیوی آزادی گفت در مدت 3.5 ساعت شاهدی به گرجستان راه نیافتن 8 شهروند تاجیکستان شد. около 8 человек с таджикскими паспортами, то есть 2 машины. 2 ماشینی را که راننده‌اش شناسنامه تاجیکی داشتند بازپس فرستادند. سببش را شرح ندادند. به ما کاغذی دادند که در آن قراری رد شدن حق ورود به گرجستان نوشته شده بود. برای هر کس یک بهانه دیگری بود. به من نوشتند که گویا سببی به گرجستان وارد شدنم را شرح دادن نتوانستم، هرچند گفتم توریسم است. اینچنین نوشتند که بیمه طبی گرجی ندارم.
в этом отказе у всех были разные причины. فعلا معلوم نیست که سبب چنین رفتار مرزبانان گرجستان چیست. در مطبوعات رسمی هم هیچ خبری درباره احتمال جاری شدن محدودیت‌های برای شهروندان تاجیکستان در این کشور قفقاز جنوبی نوشته نشده است. هفته گذشته نواری در شبکه‌های اجتماعی دست به دست شد که در آن مسافران از غارت شدن بغاجشان در فرودگاه کولوب شکایت داشتند. مسافران در نوار کارمندان فرودگاه کولوب را به آن متهم می‌کردند که سمکه‌های آنها را کافته بعضی چیزها را گرفتند. واکنش مسئولین فرودگاه به این شکایت مسافران چیست؟ همکار ما محمود جان رحمتزاده در همین باره گزارش می‌دهد. مردم مسافران در نوار ادعا دارند که کولباری آنها را کسی کفت و کو کرده است. مقامات فرودگاه گفتند که از پخش شدن نوار آگاهند، ولی آن کهنه بوده در سال 2020 ثبت شده است. همین حالت‌ها در فرودگاه کولوب، نه تنها فرودگاه کولوب، در خوجند در دوشنبه همین حالت‌ها بودن. همون در من باید دارم که انا وزارت نقلیات агентия департамент равносильно гражданин государства, que агентив равносильно гражданин сол 2015 برای وزارت کارهای داخلی در نقلیات یک کمیسیه تشکیل شده رفته بود در مدیریت. بعد همین کار در میرسه کمتر نیستن. رهبر فرودگاه میگوید که مؤسسه زیر سروری او چندان فرودگاهی بزرگ نیست که کارمندانش به آنکه آشکار شوند دست به چنین کار زنند و باری مسافران در پیش چشم خود آنها از هواپیما فراورده می شود. تحقیق کوتاه رادیوی آزادی نشان داد این نوار 27 مارس سال 2020 در صحیفه سیدرت پخش شده است. آن 39 دقیقه بوده، حالا 26 ثانیه‌اش در شبکه‌های اجتماعی از نو به گردش درآمده است. رهبر فرودگاه گفت که پرسش از این نوار در نشست خبری زمستانه نیز صدا داده بود. ما با کمیشنر ایتالیا خطی پروگرام هم مشخصی چیکردیم. ما اون نشانش رو رسیدم با کدام یک نمیدونم چی نشان میده سال 2015 حیران میشه. این بار اول نیست که نوارهای جنجال برانگیز از فرودگاه کولوب نشر می شود. چند سال پیش هم یک نوار پرتافتن سمکه ها به باردان نشر شده بود. آن وقت آن نوار هم در شبکه‌های اجتماعی بحثی گرمی را برپا کرد. در نشست خبری ماه فوریه خبرنگاران نظارت نشدن کارمندان فرودگاه را تنقید کرده بودند. اما رهبر فرودگاه گفته بود که حالا در همه مکان‌های این مؤسسه دوربین‌های نظارتی نصب شده، کار هر کارمند زیر نظر است. فرودگاه کولوب سال 2006 مقامی بین المللی را صاحب گشت و در گذشته از اینجا به قزاقستان و چین پروازها انجام داده میشد. اما این پروازها قطع و حالا پروازهای روسیه باقی مانده اند. بخش اساسی مسافران فرودگاه کولوب را هم مهاجران کاری تشکیل میکنند. محمود جان رحمتزاده، آزادی، کولوب. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه ترین اخبار، گزارش های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. حکومت تاجیکستان به یک شرکت چینی در ناحیه دوستی 6.6 هکتار زمین داده است. در قرار حکومت از اول ماه مارس امسال آمده است که این مقدار زمین کشاورزی برای ساختن کارخانه کارکرد پخته به شرکت جوندای خطلان سینسیلو داده می شود. بر اساس قرار حکومت 6.6 هکتار زمین از حساب زمین‌های فاند مخصوص ناحیه دوستی به مدت 20 سال به شرکت چینی داده می شود. شرکت چینی جوندای خطلان سینسیلو وظیفه‌دار شده است که برای تلف زمین‌ها که از گردش کشاورزی بیرون می‌مانند به بودجه جمهوری 1.7 میلیون سوم مبلغ سپارد. کشاورزان چینی بعد از سال 2010 در تاجیکستان کار می‌کنند و اساساً در ولایت خطلان به کشت و کار مشغولند. اما نگرانی‌ها از شیوه کار کشاورزان چینی در کشور جای دارد، به خصوص اینکه کشاورزان چینی در قیاس با کشاورزان محلی قریب 1 برابر زیاد حاصل می‌گیرند. قبلا بعضی وکیلان مجلس نمایندگان خواستار آن شدند که تحقیق شود چینایی‌ها برای زیاد شدن حاصل کدام موادها را به زمین می‌ریزند. بخش یک روز تاریخ را همکارم خیرامان بقازاده تقدیمتان می‌کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 28 مارس را فرا می‌گیرد. پایان
پایان ماه مارت سال 2021 در روسیه یک فعال مهاجران و منعقد حکومت تاجیکستان عزت امان ناپدید شد و تنها بعد چند روزش مقامات حفظ قانون درباره استرداد و بازداشت شدن او در تاجیکستان خبر دادند. حامیانش از دزدیده و غیر قانونی به تاجیکستان برده شدن عزت امان اظهار نگرانی کردند و این حادثه را به انتقادهای او از حکومت تاجیکستان ربط دادند. دادگاهی که پشت درهای بسته برپا شد عزت امان را با گناه قلابی به 9 سال زندان محکوم کرد. با قرار حکومت تاجیکستان پایان ماه مارت سال 2013 در تاجیکستان مؤسسه نوی تحصیلات عالی تأسیس شد که به قول مقامات مطابق به تقاضای بازار بود. دانشکده دولتی صنعت تصویری و دیزاین تاجیکستان متخصصان را در 3 فاکولته در بخش رسامی و طراحی آماده می‌کند. 28 مارت سال 1942 مولودخان عبداللهیو تولد شده است که برای آموزش زبان روسی در تاجیکستان سهمی زیاد گذاشته است. پروفسور عبداللهیو یکی از تشبسکاران تأسیس دانشگاه پداگوژی زبان و ادبیات روسی به نام پوشکین در شهر دوشنبه 71 سال عمر دید. او یکی از دانشمندان برجسته ادبیات روس بود و برای تعلیم آن با چهارچوب دانشگاه محدود نمیشد و در این سمت با تلویزیون و رادیو هم همکاری میکرد. همسر شاعر تاجیک علی باباجان بود. شبانه روز گذشته قرب روبل روسی و هم دلار آمریکایی در بانک‌های تجارتی تاجیکستان تقریباً بی تغییر بود. صبح امروز در بانک‌ها 1000 روبل روسی به 118 سامان برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد 1094 سامان ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، به پایان برنامه نوید بامدادی رسیدیم. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشانی آزادی.org و صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی پیدا کنید. تا فردا، خدا نگهدارتان.